دروغ سوسایتی از مو امروز سوسایتی ها دنیا بلکه شده دنیای دروغ، دنیای صادق نیه، دنیای کذب است. در خانه ها اگر توخ کنی دروغ است، منی دوسته ها اگر توخ کنی دروغ است، منی جامعه ها اگر توخ کنی دروغ است. الله اکبر. دروغ یکی از گناه های کبیره عزیزان من. باید ما طرف ازی پلیدی و طرف ازی پست گناه توجه کنیم. رسول گرامی اسلام فرموده الا اخبرکم باکبر الکبائر، آیا شما را آگاه کنم به بزرگترین گناه ها؟ هم نعم یا رسول الله. الشرک بالله، شرک به خدا. مشرکین هندوها که به شرک مونن و یک بت را جایگزین خدا مونن. یک. دو، رسول خدا میگه حقوق والدین. اگر کسی حقوق والدین رعایت نکنه این از گناه های بسیار بزرگ است. سیمنه گناه را که بیان منه و قول الزور. قول الزور یعنی نه زور ما آزمایی، زور یعنی دروغ، یعنی کذب. رسول خدا دروغ را در سطح به شرک به پروردگار عالم قرار داده زنی من. باز بر اساس یک روایتی پیامبر اکرم در خصوص دروغگویی میگه که مؤمن هرگاه بدون عذر شرعی، یک دفعه است عذر شرعی داره، یک جانش در خطر است، اونها لکو کنار بیل، اگر دروغ بگه توجه کی نزنی من اینا مو شمور هشدار میده که چی خطرناک است، پلید است دروغ. مگه اگر کسی بدون عذر دروغ بگه 70,000 فرشته او را لعن مونه و بوی گندی از قلبی از دروغگو خارج میشه به عرش پروردگار عالم میرسه. فرشته ها نالو فیغان چی از بوی بدی از که از قلبشی جاری شده در عرش خدا، در آسمان ها فرشتگان خدا که است در ناله هسته و خداوند متعال به سبب امزی دروغ 70 زنا گناه را درباره ازی شخص که سلیکایی میشه 70 زنا کده ای شخص و کمترین چی ایه کمترین چیه که این شخصی دروغگو کد مادر خو زنا کده. پناه به ذات خدا. در پرونده انسان نوشته میشه، در فایل انسان نوشته میشه 70 زنا و او هم کمترین چی. رسول گرامی اسلام میگه کد مادر خو کسته گناه کده. امام علی علیه السلام میگه که باید از دروغ پرهیز کنین. از دوست و برادری که تو کچ زندگی مونی تو باید بینگری اگر او دروغگو بود تو باید از او پرهیز کنی. چرا یا مولا؟ چرا؟ مگه شما توخ کن مولا یک بسیار علتی بسیار خوب جهانانه بیان مونه در سلسله ازی. مگه دروغگو کت مرده یکسان است، برابری مساویه. یا مولا چطور؟ مگه مرده بریشی اعتماد کدو اعتماد نکدو فایده نداره. انسان که اطمینان پیدا مونه از دوست پیدا مونه. انسان که اطمینان پیدا مونه و اطمینان داره برای اطرافیای خود داره. لیکن انسان که دروغ گفت همین اطمینان از بین موره، می اعتبار از بین موره. و بعد یک انسانی دروغگو کت مرده یکسان است از زنی من. برای مرده ما چی دیپند کنم؟ در کارهای اجتماعی و کارهای مشکلات خو مرده خوچ درمانده یه. دروغگو هم خوچ درمانده یه از زنی من. جوانهای عزیز، لذا امام علیه السلام میگه که باید دروغ نگیم. شما تو که انسانی دروغگو حتی جهنمیا در جهنم از دروغگویان که در جهنم میره در منی یک جهنم قرار میده در عذابه. الله اکبر. پناه به ذات خدا. یک انسانی که خود جهنمیه در عذاب پروردگار عالم در جهنم میسوزه درو، او باید بگه که دروغگویا را که است ای فرشتگان عذاب اینها را از ما دور کو، اینها را بیزن که بوی بد دهانی از نداره و که است مور اذیت مونه. یک گناهکار زیناکار در منی جهنم درو در مخره، لیکن او از اینکه در بدترین عذابی که بریز دوسته کنار یک دروغگو قرار گرفته. کیفیت چیه؟ کیفیت ازی بدبویی و عذابی که دیگه جهنمی از خاطر انسان دروغگو میشه ای چیه مویره متوجه نموشیم اصلا من. و کلانترین آثار تخریبی دروغ که امروز در خدمت شما میگم یک نکته علمی هم هست، طرفش توجه میخوایم از زن من و طرفش دقت میخوایم که دقت کنین، فول کانسنتریت شما رو میخوایم. و یکی انسانی که زیاد دروغ میگه
بسیار زیاد احتمال قوی است، احتمال 90% یا 95% ایه که او برسه در نفاق، او برسه در منافقت، یعنی درویه کسته انسان دروخه کسته جور کنه، انسان منافق کسته جور کنه. دروغگو همین خود گناه دروغ حمله منمره اعتقادات امزو شخصی دروغگو، اعتقادات شیر مورد حمله قرار میده، ضربه میزنه به اعتقادات انسان. یعنی چطور؟ یعنی تر عزیزانی من که وقتی انسان دروغ میگه از او بعد شما دمزی جایم دیدیم که مال کمینش پس کدوم یک شخص شاهد در او مسخره معلوم میشه، دروغ معلوم میشه شیره. یعنی که از او بعد برهان نظم، برهان یک دلیل عقلی محکم برای مطالب دینی پیش کنی او دروغ معلوم میشه شیره، مسخره کسته معلوم میشه، قبول نمونه. لذا اعتقادات شرکسته از بین مبرح. گفتم حتی دلایل عقلی در سلسله اعتقادات، در سلسله اصول دین ای که است او را قبول نمونه و دلایل را دروغ معلوم میشه شیره، توهم معلوم میشه شیره، مسخره کسته معلوم میشه. یکی از مصیبت هایی که در منی معاشیز مو مینگرنه زنی من اطراف خو انسان مینگرنه و میه که از بسته که مختلف گناه ها را انجام داده، در رأس دروغ را که است انجام داده، انسان در زندگی خو دروغ هایی مگه خبر نداره که زیرا په اعتقادات شرک است از بین زده. انسان در نفاق مبتلا کرده، نفاق اکبر مبتلا مونه. انسان از دل خو خدا را دیگه زباد قبول نمونه. نتیجه چی میشه؟ انسان که در نفاق مبتلا شد، انسان که اعتقادات چیز بین رفت، دلیل عقلی مورد پسند قرار نگره، دلیل منطقی مورد قبول شکست قرار نگره، نتایج چی میشه؟ نتایجیه که وقتی که عالم آخرت کسته بریشی دروغ معلوم شد، وقتی که عذاب قبر بریشی دروغ معلوم شد، وقتی که عالم برزخ خیال معلوم شد، وقتی که ظهور امام زمان توهم معلوم شد بریشی زنی من، دیگه این میشه دنیا انسان دنیاوی. وقتی که انسان دنیاوی شد دیگه از ترس آخرت دیگه نیه بریزی، دیگه یگو باوندری بریزی قرار نیه، یعنی قرار نمیگره، یگو مرز دیگه قرار نمیگره. از او بعد ای بدبخت انسان هر پلیدی که از دستش پورا باشه ای انجام میده. عزیزانی من، برادرانی من، انجام میده. ظلم ایمونه، حق یتیم رو ای مخوره، حق بیرها را کسته ای مخوره، حق خواه را کسته ای مخوره. چون دیگه عالم آخرت بریش توهمه. مرز از مو مذهبیه کد مرز ملحده ایتستا امیه که مو برای آخرت ایمان داریم، والآخرت خیر و ابقا. لذا سوسایتیزم و معاشیزم باید معاشره صداقت که در مقابل دروغ است او باید باشه. فرهنگ راستگویی من معاشره باید پیدا شونه، فرهنگ صداقت که است من معاشره پیدا شونه، فرهنگ راستگویی من خانه ها پیدا شونه. اگر بابا شوی که زن که شوی خو صادق نباشه در سلسله زندگی زناشویی که است خانوادگی و سر من بری اولاد ها دروغ میگه. اگر فرهنگ خانه صادق باشه، یک جوان یک اولاد اگر گناه کنه، خدای نخواسته دوزی کنه، خدای نخواسته گناه دیگه کنه، چون فرهنگ خانه صادق است، فرهنگ خانه راستگویی است، بریز و سر منه و مایم گناه خور اقرار منه. انسان اگر صداقت در من یک خانه پیدا شد، تنگ نظری از بین موره، خلفی از بین موره، دیگه گناه ها کست خانه را دربر نمیگره، سوسایتی را کست دربر نمیگره. خدمت شما عرض کردم عزیزان من که تمام گناه ها اگر در یک فضا، در یک انوایرمنت خانه قرار بگیره، چاپیشی کست دروغ است.